بالاخره شد. بالاخره تونستم به سقف آرزوام برسم. الو اینا الان بهش میگم. محمده چی میگه؟ میگه که شب بمونی چند. بابا دارم ویدیو انگیزشی میگیرم حرومزاده. عشقم خیلی دوست دارم. مرسی. ولی خانومت چی؟ اونو فکر نکنم دوست داشته باشه. محسن کاکا اینجا میخواستی چی کار بکنی؟ کاکا میخواستم قلب بکشم. قلب که ایجوری نی کاکا سی ای تو میاد اینجا میان قلب میخواستم شاشم نرسید. بچه میتو گوی ای عرفان پسرم چه میکردی او؟ سیگار کشیدی؟ اصلا ای حرامزاده گاتی. آقا من نمیدونم داستان چیه. ما کوچیک بودیم بزرگا میدادن، الان بزرگ شدیم کوچیکا میدن. خب ما الان چیکار کنیم؟ کس اون دختریو که امیر با 1 لیتری عرق برد شمال، محمد با 500 میلیون هزینه تالار و 114 سکه بهار آزادی گرفت. این چیه تو ماشین پیدا کردم؟ آب جناب سرمان آب به خوبی نه. بفرما. مرکز سوژه رویت شد، آب بود ظاهرا. ولش کن بره آقا. برم. بفرما. چیکار میکنی؟ جناب سرمان فکر کنم فرمون و کلاج و همه رو دزدیدن. بیا پایین ای کس.